رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. به محض گرفتن عکس‌ها از این رو به اون رو شد و طرز نوشتن پیاماش متحول شد. اونقدر که با بی‌ادبی منو مورد تمسخر قرار میداد و چیزهایی مینوشت که بماند. داستان مربوط به پرونده دختریه که گرفتار یک دوستی اینترنتی شده و برای عبرت همسن و سالهای خودش ماجرای خودش رو برای پلیس گفته تا با انتشار اون جوانها و نوجوانهای همسن خودش رو از به دام افتادن در چنین تله‌ای به دور نگه داره. پنجره یاهو مسنجر رو با عجله باز کردم و آفهایی که کیان برام گذاشته بود و تون خوندم. هنوز یکی دو خط از اونو نخونده بودم که پی ام کیان به من رسید. سلام، خوبی؟ وای که همیشه از دیدن اسم کیان تو قاب مانیتور چقدر خوشحال می شدم. شب و روز من شده بود کیانی که هم سن و سال من بود و دانشجوی کامپیوتر. نمیدونم از کی باهاش تو چت روم آشنا شدم ولی میدونم که از اون موقع خیلی وقت میگذره و الان اون همه فکر و ذکرم شده. سریع جوابشو دادم. سلام، من خوبم. هر شب تا نیمه های شب کارم شده بود درد دل با دوست خوبم کیان. اون اوایل که تازه با هم آشنا شده بودیم یه چند تا عکس از خودش برای من فرستاد و با دیدن عکس‌ها بیشتر به کیان احساس نزدیکی می‌کردم. چهره جذاب و چشمای گیرایی داشت و با اون لبخند ملیح و زیبایی توی عکسش آدمو مجذوب خودش می‌کرد. خیلی اصرار داشت من هم یه عکس از خودم براش بفرستم اما من راضی نمی‌شدم و ازش می‌خواستم به من مهلت بده تا بیشتر باهاش آشنا شم. از اون روزها مدت‌ها میگذره و من کاملاً دلداده کیان شده بودم. احساس عاطفی شدیدی بین من و کیان شکل گرفته بود. لااقل برای من که اینطور بود. بدجوری دلتنگش می‌شدم و فقط با هم توی نت مشغول گپ زدن می‌شدیم و آروم می‌شدیم. این احساس اونقدر شدید شده بود که شده بودم مثل دیوونه‌ها. کم کم خانواده و دوستام متوجه حالت‌های غیر عادی من و خستگی و کسالت ناشی از شب زنده‌داریام شده بودن. به خاطر همین علاقه و احساسی که به کیان داشتم. وقتی شماره تلفنمو خواست بدون مقاومت و با کمال میل در اختیارش گذاشتم. و حالا به جز شب‌ها که داخل نت با هم ملاقات داشتیم ارتباط تلفنی هم شکل گرفته بود. اونقدر به کیان اعتماد پیدا کرده بودم که به خواسته هاش بدون لحظه‌ای درنگ پاسخ میدادم و این رابطه ادامه داشت تا شبی که کیان از من تعدادی عکس خواست برای رسیدن به خواسته های خودش. هزار دلیل و بهونه تراشید و من هم چند تا عکس از خودم رو به اون دادم. از شب بعد وقتی با کیان چت کردم احساس کردم این پسر کسی نیست که من میشناختم و قصر آرزوهایم را به یاد او آباد کرده بودم. از این رو به اون رو شده بود. طرز نوشتن پیام‌هایش هم متحول شده بود. انقدر که با بی‌ادبی مرا مورد تمسخر قرار میداد و چیزهایی که مینوشت اصلا برایم خوشایند نبود. من زیاد حرفای کیان را جدی نگرفته بودم. فکر کردم چند روز که بگذره دوباره رفته رو مثل سابق خواهد شد. اما ایمیل های تهدیدآمیز یکی پس از دیگری به دستم میرسید و روز به روز افکار و روح و روان مرا میآزرد. باورم نمیشد که کیان این مطالب را برایم مینویسد. تهدیدهایی که آبرو و حیثیت من و خانواده‌ام را نشانه رفته بود و درخواست‌های گوناگون ختم میشد. دیگر تعادلم را از دست داده بودم و شب و روز پیش چشمانم تیر و تار شده بود. نیمی از روز گریه میکردم و نیمه دیگرش را التماس و سرانجام از ترس و آبرو به یکی از خواسته های او تن دادم و با هزار زحمت و قرض و فروختن طلاهایم مبلغی که او تقاضا کرده بود فراهم کردم و به او اطلاع دادم که حاضرم وش را به وی بپردازم تا او دست از سرم بردارد و عکسهایم را پس بدهد. وقتی به توافق رسیدم پول را برایش فرستادم و مدتی تهدیدهایش پایان یافت اما دیری نپایید که تهدیدها از سر گرفته شد. باز کارم شد اشک و آه و ناله و عجز و التماس. اما انگار و گریه هایم او را در عملی کردن تهدیداتش مصممتر می کرد و این شعر مثل برق از خاطرم گذشت. اظهار عجز پیش ستم پیش ابلهی است، اشک کباب باعث طغیان آتش است. با خودم تصمیم گرفتم پلیس را در جریان ماجرا قرار دهم و به این کابوس پایان دهم. از مراجعه من به پلیس بیش از 1 هفته نگذشته بود که خبر دستگیری کیان را به من دادند. وقتی برای اولین بار او را دیدم تازه فهمیدم کیان
سرابی بیش نبود. با اینکه ضربه شدیدی به من وارد شده بود و اشک مجالم نمیداد، خدا را شکر کردم که این ماجرا به همینجا ختم شد. تازه فهمیدم توجه به صحبت‌های آن افسر پلیس توی تلویزیون میتوانست منجی من باشد اگر گوش شنوا و چشم بینایی می‌داشتم. مثل ساحل آرام باش، خواهی دید که دیگران مثل دریا بیقرارت میشوند. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. Ooh, you make me wanna try. And now I beg to see you dance just one more time. Dance for me, oh. Never seen anybody do the things you do before. Move on me, hey. When you're done, I'll make you do it all again. I said, dance for me, oh. Never seen anybody do the things you do before. Move on me, hey. When you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I sing you every time. And for my I like your style. Ooh, you make me wanna cry. And now I'm ready to see you dance just one more time. So they say, Dance for me, oh. I never seen anybody do the things you do before. Move on me, hey. When you're done, I'll make you do it all again. Dance for me, oh. I never seen anybody do the things you do before. Move on me, hey. When you're done, I'll make you do it all again.